سلام میکنم به همه شما و با سوال شروع نمی کنم این برنامه ولتاژ رو. نمیپرسم مرگ خامنه‌ای چه تأثیری در وضعیت جمهوری اسلامی داره. نمیپرسم آیا جنگ به زودی به این دلیل تمام خواهد شد یا نه. نمیپرسم آیا این شادی واقعیه یا حق داریم شاد باشیم یا نه. نمیپرسم چجوری عملیات مردم داره زیر گرفته میشه و چه تأثیری در روند در واقع آینده ایران داره. خیلی سوالا رو نمی کنم، اما با این وجود شادی امین هستم و در برنامه امروز ولتاژ به بسیاری از سوالات این چنینی و مشابه پاسخ خواهم داد. خامنه ای مرد اما جمهوری اسلامی زنده است. یکی از آمرین اصلی جنایات دهه‌های گذشته کشته شده، ولی مردم میبینن همچنان جمهوری اسلامی پابرجاست. علاوه بر اون اما یک جنگ همه جانبه‌ای هم با بمباران و موشکباران شهرهای ایران به قصد زدن مراکز نظامی، مراکز امنیتی و مراکز دولتی در جریانه. این مراکز جدا و خارج از شهرهای ایران نیستن. مردم ازش مطلع میشن، مردم این صدا رو میشنون، مردم دود رو میبینن، مردم خرابی همسایه ها رو میبینن، مردم خرابی بیمارستان رو میبینن، مردم حمله به مدرسه و کشته شدن کودکان رو میبینن و دلم میخواد از همینجا شروع بکنم. حتی دیدن ویدیوهایی که از انفجارات توی شهرهای مختلف ایران میاد داره، اون موشک هایی که پشت سر هم به شهرها میخوره، به هر جاش که میخوره داره دور و بر و اطرافش رو داغون میکنه و مردم توی این شوک دائم و ترس دائم دارن زندگی میکنن. اینا رو ببینیم. ایناست اون جنگی که ما ازش حرف میزنیم و معلوم نیست این شهرها بعد از پایان این جنگ کی باشه، چه شکلی خواهند بود. مردمی خواهند بود که برگردن به خونهایی که دیگه ندارن. چقدر تلفات جنگی خواهیم داد و چقدر اینها جزو محاسبات عادی تلفات جنگی بی تفاوت از کنارشون خواهیم گذشت. من کنار همه اون مردمی هستم که امروز هم علیه این جمهوری اسلامی دارن مبارزه میکنن و هم درد عظیم یک جنگ ناعادلانه رو دارن تحمل میکنن. دلم خواهد اول به همه کسانی که نه وابسته به این دولت بودن، نه مقام نظامی بودن و انتظامی، اما در این جنگ عزیزی و از دست دادن، مراتب همدردی خودم رو اعلام بکنم. این مردم انتخاب نکردن که بمب رو سرشون بیاد. بخشی از مبارزهشون با جمهوری اسلامی نبوده که در خونه هاشون موشک به سرشون بخوره و هنوز معلوم نباشه چه نقشه‌ای برای آینده ایران کشیده شده. این اون اتفاقی است که باعث میشه علیرغم جشن و شادی سراسری در ایران در مرگ خامنه‌ای دارم خواب میبینم. سلام دنیای جدید. امروز یک سکوت رو شاهد باشیم، یک غمی رو شاهد باشیم و دائم از ایران و از کسانی که در ایران زندگی میکنن، از فعالین، از آدمای عادی میبینیم که تو اینستاگرام و شبکه‌های اجتماعیشون نویسن چجوری شما میرین میرقصین تو خیابونای اروپا و آمریکا وقتی بمب رو سر ما می‌ریخته میشه. و این سوال شب اول نبود، سوال بعد از مرگ خامنه‌ای نبود، سوال در مورد کسانی است که به تقدیس جنگ و ارائه تصویر آزادی بخش و رهایی بخش از جنگ دست میزنند. رضا پهلوی برای کشته شدن 3 سرباز آمریکایی و 5 سرباز زخمی آمریکایی پیام انگلیسی میده به پرزیدنت ترامپ و مردم آمریکا و خانواده های اونا، ولی برای 108 کشته شده مدرسه‌ای در میناب تشکل فرهنگیان در ایران اطلاعیه داده. کسانی که سالهاست دارن علیه جمهوری اسلامی می جنگن، ولی از رضا پهلوی صدایی در نمیاد. البته که هوادارانشون هم در شبکه‌های اجتماعی شروع کردن به گفتن اینکه اینا بچهای پاسدارا بودن، این منطقه همه شهرک سپاه بوده و غیره. بچه سپاهی رو میگی باید زد و با خود سپاهی‌ها دارین با QR کد و همه جوره معامله میکنین. تضمین‌های آینده میخواین بهشون بدین. آخرین پیام شما تضمین برای آینده نظامیان و ارتشیان و غیره و برای خود و خانواده هاشونه.
ولی فقط این نیست، برای اینکه توجیه بکنن تایید این کشتار رو و بتونن چششون رو ببندن و برن جلو، میگن اینو خود جمهوری اسلامی زد. فرض بکنیم جمهوری اسلامی زده، یک جنایت رخ داده دیگه. من واژه مالکشی رو نمیخوام استفاده کنم، ولی از اینم واقعا فراتر رفتین. یعنی وقاحت رو به کجا رسوندین؟ اگر حتی جمهوری اسلامی زده باشه، اتفاقا اینها به عنوان قربانیان باید بهشون تسلیت گفته بشه، باید باشون همدردی بشه، چون جمهوری اسلامی زده دیگه کاری نداریم. زدن مدرسه و بیمارستان ها در تمام قوانین بین المللی، به خصوص وقتی آگاهانه صورت گرفته باشه و یا هیچ توضیحی راجبش داده نشه، یکی از جنایات جنگی محسوب میشه. اطلاعیه شورای فرهنگیان در ایران اینو میگه اینجا مردم ایرانن، اینا بچهای ایرانن، اینا آینده ایرانن و شما براتون اصلا مهم نیست. اینا سر 18 و 19 دی یه هفته تسلیت نگفت، هوادارش اومدن گفتن به کی باید تسلیت بگه؟ خودش صاحب ایرانه، خودش صاحب عزاست. تا اونجا پیش رفت که 5 روز اولا نه تسلیت گفته بود، نه ابراز همدلی با خانواده هاشون کرده بود، یادش رفته بود دیگه. حالا و اونها رو در مصاحبهش به عنوان تلفات جنگی ازشون اسم برد و بعداً هواداراش اومدن و گفتن که این کشته شده ها با خونشون فرش قرمزی برای بازگشت پهلوی به ایران پهن کردن و تا اونجا پیش رفتن که برخی از خانواده ها مجبور شدن در شب 40 عزیزانشون بیان و موزه‌گیری کنن. و به همین دلیل من فکر می‌کنم از همینجا میتونیم درک بکنیم میزان میهن پرستی و مردم دوستی اینها رو. میهن و مردم وقتی برای اونا مهمه که بشه ابزار سیاست ورزیشون. گفتم پهلوی توییت زده و برای 3 سرباز آمریکایی تسلیت گفته به انگلیسی، خودشم فهمیده به فارسی بگه ملت میگن این چی بود، یا اینجوری به انگلیسی میتونه یه مقدار نادیده گرفته بشه، شاید هم زیاد فضا اشغال نکنه و غیره. من بهش میگم این به بعد این چیزا خاصی بفرستی خصوصی بفرست، مردم خشمگینن. مگه میشه در قبال این جنایت ساکت بود و پایانی که متصور نیست؟ دوستی میگفت انقدر میزنن تا قراردادهای 30-40 ساله ساخت و سازشون در این کشور تأمین بشه. به این اتفاق خواهد افتاد، خواهیم دید. رضا پهلوی قول قراردادهای چند هزار میلیاردی به آمریکایی ها میده. Just by a change that we hope to bring to the table, that would be probably over $1 trillion worth of impact and revenue to the American economy just by Iran's market being open to America. And دارن از حالا حراج میکنن. بعد سوال پیش میاد، واقعا آن مسائلی که در سالها اتفاقا از وطن دوستی وطنخواهی ایرانیان برمیخواست که به هیچ دولتی اجازه ندادن نفت و گاز رو مفت بده به دیگران، به هیچ دولتی اجازه ندادن برای اتباع خارجی امکانات و امتیازات ویژه قائل بشه، مثل آنچه که در کاپیتولیون شاهدش بودیم. و همه اینا رو مردم باعث شدن کنار زده بشه، احترام گذاشته بشه به هویت ایرانی، به هویت خودشون. و امروز ایشون داره چوب حراج میزنه، جان ایرانیان براش مهم نیست. در یه همچین شرایطی ببینیم ولی واقعیت سیاست ایران چیه. خب گفتیم خامنه ای مرد، جمهوری اسلامی زنده است، یعنی جمهوری اسلامی هنوز سر کاره. 2 تا احتمال وجود داره. بیاین اول روی اون تیکه که اگر قرار باشد جمهوری اسلامی را نگه دارند چه خواهد شد. اتفاقی که افتاد این بود که بعد از تشکیل شورای رهبری موقت و اعلامش از ترامپ در یک مصاحبه اومدش اعلام کردش که شورای رهبری سیگنال مذاکره داده و یه جوری از این حرف در واقع نشانه اینو داد که میتونه این اتفاق بیفته و مایله. از اون طرف علی لاریجانی اومدش و اعلام کرد که نه همچین چیزی نیست، ما قرار نیست مذاکره کنیم و مذاکره نخواهیم کرد. البته علی لاریجانی در جای دیگه گفته بود سینه ما رو سوزوندین، سینه هاتون رو، جیگراتون رو خواهیم سوزوند. یعنی تهدید اینجوری برای تداوم این حملات به پایگاه‌های نظامی آمریکا رو گفته بود و اعلام کرده بود. به هر شکل پس یک سناریو اینه که اساساً شاید دلخوشی به این که این جنگ قرار است به نابودی جمهوری اسلامی بکشه رو باید از ذهنمون پاک کنیم. در واقع اونجایی است که این جنگ رو باید تحمل بکنیم، این خرابی ها رو تحمل بکنیم، یه جمهوری اسلامی زخم خورده وحشی انتقامگیر به جون مردم بیفته، اما از اون ور خواستای آمریکا و اسرائیل رو بهش تن داده باشه برای حفظ بقای خودش. این
آن وضعیتی است که بعد مردم باید به تنهایی، چون دیگه متحدین جهانی هم فکر می‌کنن متحدین جهانی که اینا به عنوان متحدین جهانی مردم ایران معرفی کرده بودن کارشون رو انجام دادن و از صحنه خارجن، مردم میمونن و جمهوری اسلامی. و البته ممکنه که اینجا و اونجا هم درخواست یک سیاست بازی و ازشون داشته باشن، عین اینکه کارتر از محمد رضا پهلوی در سال 55 خواست و اون فضای باز سیاسی رو مجبور شدن بدن که منجر به سقوط خودشون هم شد. این وضعیت فعلی است. البته اینو بگم که علی جوانمردی به نظرم بیشتر به مصاحبه‌اش این کسانی که خیلی دارن دل میبندن به این کمک خارجی و ناجی خارجی که کمکش در راهه، این مصاحبه رو گوش بدن. علی جوانمردی مشخصاً به عنوان سخنگوی غیر رسمی سیاست ترامپ در رابطه با ایران عنوان کرد که پرزیدنت ترامپ دو مسئله رو مطرح کرده، دو موضوع مهم. یکیش این که گفته گزینه‌های بالقوه خوبی برای رهبری آینده در ایران وجود داره. حالا روایت سازی برخی تلویزیون ها با اجندای سیاسی پروپاگاندا ول کنید. اصل داستان این میگه در ایران. پس نگاه به بیرون وجود نداره فعلا تا این لحظه. واضحه این و میگه ترکیبی از مردم و باقی مانده حکومت. و ما میدونیم علی جوانمردی یکی از کسایی است که به شدت علیه سیاست‌های رضا پهلوی است و وقتی اینو میگه داره میگه که منظور اینه که رضا پهلوی رو نمیخوان بیارن سر کار. و البته رضا پهلوی اینو حاضر نیست بپذیره و با لجاجت تمام با این میشینه با اون میشینه، سعی میکنه نشون بده که همه مردم ایران باهاشن، نمایندگان اتنیکا رو داره، نمایندگان زنان رو داره، نمایندگان گروه های مختلف اجتماعی رو داره، تا این پکیج رو که ازش خواسته شده بهش گفتن با گزارشاتی که ما از ایران داریم نشون میده آقای پهلوی که همه جامعه شما رو نمیخواد، یک دو کردها و بلوچا و نمیدونم مردم عرب و مردم ترک و غیره هم علل حساب شما و سیاستتون پاسخگوی مطالبات اونا نیست و جلو شما خواهند ایستاد. اما همچنان این جریان در فضای اجتماعی از طریق رسانه‌هاش و همینطور در مصاحبه‌های بین‌المللیشون اظهار فضل میکنن در این رابطه که آقای ترامپ خیلی متشکریم پشت ماست و گویا که قراره به زودی به قدرت برسن. این توهم اما با مصاحبه لینسی گراهام نماینده رفیق و دوست رضا پهلوی در کنگره آمریکا در واقع پودر میشه. چرا؟ او برمیگرده میگه که سیاست دولت آمریکا قرار نیست حتما به رژیم چنج بیانجامه، این حملات نظامی میتونه در مذاکره با خود اینها به اهداف مورد نظر آمریکا برسیم. The goal of this operation is to change the threat, not the regime. When this operation is over, no matter who takes over in Iran, they will not have ballistic missiles to hurt us, Israel, or the region. They will not have the capability to be the largest state sponsor of terrorism, whether it's a cleric or a group of representative of the country where there's an election. It doesn't matter right now. و این در واقع آب پاکی ریختن رو دست کسایی است که امید دارن که آمریکا، ترامپ به خواست مردم ایران یعنی سرنگونی جمهوری اسلامی اساساً کوچکترین وقعی میذاره و یا مهمه واسش، مهم اینه که کجا او به خواستش میرسه. حالا در این رابطه بخوان سیاست ونزوئلایی پیش ببرن یا مذاکره با کسانی خارج و داخل یا بخشی از دستگاه نظامی، اینها چیزی است که در آینده خواهیم دید. این مشاهده و درک بسیار واقع بینانه است که مردم دارن خیلی سریع بهش میرسن. خب این باعث میشه یک متوجه بشن که اعتماد و یا باوری که به این رسانه‌های پهلوی و یا خودش داشتن یا بخشی از اپوزیسیون باور غلطی است. بذارین یه تنوعی هم بدیم به این بحث، بریم سراغ مصاحبه رضا پهلوی با برنامه 60 دقیقه کانادا، تلویزیون کانادا. در اونجا طرف ازش میپرسه که خب شما میخوای چیکار کنی بالاخره، الان وظیفت چیه؟ میگه من دارم این دوره انتقالی رو رهبری میکنم و این میشن من و وظیفه من در زندگیم بوده که مردم رو به یک جایی برسونم که بتونن انتخاب آزاد بکنن برای نوع حکومتشون. بعد از اون وظیفه من تمامه و جایی است که در زندگی میتونم بگم مأموریت انجام شد. میگه بعد در توضیح مأموریتش یارو میگه یعنی شما برای نمیخوای کار شاه بشی، میخوای شاه بشی؟ میگه نه، من برای هیچ مقامی خودم رو کاندید نکردم. و در توضیح این قضیه میگه نه من میخوام شاه بشم، نه میخوام رئیس جمهور بشم. شما رو یاد چی میندازه؟ خمینی نبود میخواست بره واتیکان کنه قمو؟
یه تونه گفت ما در سیاست دخالت نمی کنیم، روحانیت به کار معنوی باید بپردازه و غیره. ایشون هم نمیخواد، اصلا نمیخواد شاه بشه. خب اگه شما شاه نمیخوای بشی، اگه مردم پادشاهی انتخاب کردن، ما شاه از کدوم گوری بیاریم واقعا؟ سوال مهمیه دیگه، نه؟ بعد این همه دولتی که تشکیل میدین، آدمات همه دودشن برن هوا، اینا همه به انتظار وزارت و صدارت دنبالت اومدن. اینها قراره که دل مردمیه که اتفاقا زخمی است از شماها، اتفاقا زخمی است از قول و قرارهایی که دادین و دروغهایی که تو این مدت گفتین. هر روزی که میگذره مردم دارن میبینن که اعتمادی که کردن و باوری که کردن و تزریقی که شده تو ذهنشون که گویا هیچ آلترناتیو دیگه ای نیست، چقدر دروغ و واهی بوده. و این یکی از دلایل آن ناامیدی و ناراحتی است که به خصوص طرفداران این طیف الان ازش رنج میبرن. خب حالا وارد سناریویی بشیم که اینا بخوان جمهوری اسلامی رو بندازن. به هر دلیلی این مذاکرات نتیجه نده، همچنان اسرائیل احساس خطر بکنه و آلترناتیوی که دلشون میخواد از درون یا پایه‌های رژیم پیدا نکنن، چه درون دستگاه نظامی رژیم، سپاه پاسداران و غیره، چه درون این شورای رهبری یا کسان دیگه‌ای که امروز خارج از دولتن ولی در حکومتن، مثل ظریف، روحانی و غیره. اینا همه آلترناتیوها اگر به نتیجه نرسه، بعد سرنگونی جمهوری اسلامی برای رفع خطر از اسرائیل. این اتفاق اگر بیفته، چه کسانی قراره پس از این موشک بارانها در خاک ایران بیان و وارد این بشن که آخرین ضربه رو به بنیاد سست دستگاه سرکوب و حاکمیتی که پس از ضرباتی که از طریق این جنگ به پایگاهش خورده بتونه بزنه. این نیرو کیه؟ خب واقعیت اینه که تنها نیرویی که سازماندهی شده است، تجربه کار نظامی داره، مسلح هست، آدمش رو داره، در اون کشور سالها سابقه و تجربه مبارزه با جمهوری اسلامی داره، نقشه راه داره برای این قضیه، سازمان‌ها و احزاب کرد هستن. هم دسترسی به امکانات دارن و ما میدونیم که این روزها تحرکات زیادی در خارج از مرز صورت گرفته از سوی این نیروها، همینطور در داخل کشور، و احتمال اینکه اونها اون نیروی زمینی باشن که آخرین ضربه رو برای کمک به مردم علیه جمهوری اسلامی خواهند زد، اونها باشن که بتونن اقدام بکنن در این رابطه. پس جریانات و سازمان‌ها و احزاب کردی با ریشه‌ای که در این منطقه دارن، به ویژه یکی از گزینه‌هایی هستن که میبایست در تعیین تکلیف آینده ایران سهیم باشن و خودشون هم اعلام کردن، بارها گفتن که اجازه نمیدیم تحت هیچ عنوانی تجزیه طلب یا هر چیز دیگه‌ای ما از حضور در آینده سیاسی ایران و مشارکت در سیاست گذاری حذف بشیم. خیلی هم قاطع اینو گفتن. نیروی دیگری که اما در داخل ایران نیرو داره، سازماندهی شده است، باز هم تجربه کار مسلحانه داره، سازمان مجاهدین خلق هستش. این سازمان نیز نشون داده توی دوره اخیر که اتفاقاً بسیار فعالانه دارن تلاش میکنن، هم در عرصه بین‌المللی در تماساشون با مقامات اروپایی و آمریکایی، که بتونن در عرصه بین‌المللی مجدداً خودشون رو به عنوان یکی از آلترناتیوها مطرح بکنن. در عین حال گفتم اینها چون در داخل کشور هم حداقل امکانات و نیروها رو دارن و از یک سازماندهی برخوردارن، جزء نیروهایی هستن که امکان این که به عنوان یکی از نیروهای در واقع مورد نظر این دو کشور، یعنی آمریکا و اسرائیل که امروز قراره برای ما تعیین سیاست کنن، هم قرار میگیرن. بخش دیگه این هستش که به هر شکل خب اینها نیروهای زمینی هستن و جریانات دیگه، جریانات جمهوری خواه و غیره که تلاش کردن در هفته‌ها و ماه‌های اخیر با شدت و حدت بیشتری، و اگر یادتون باشه هنوز هم همین وضعیت، ده‌ها اسم و نام و همگرایی و همکاری و گذار متوسط و گذار دموکراتیک و همه نوع اسمی و متاسفانه جمهوری خواهان دارن حمل میکنن، جمهوری خواهان فدرال دموکرات، جمهوری خواهان همه چی لایک، اتحاد جمهوری خواهان، اون این، و از این وضعیت میخوان در بیان و خودشون رو در یک کنگره‌ای، در یک ائتلافی بتونن معرفی بکنن و بخشی از این روند باشن. پس رضا پهلوی و سامانه پهلوی گزینه‌ای به تنهایی به هیچ وجه نیستن.
سومین نیرویی که در داخل ادعا میکنه که نیرو داره جریان رضا پهلوی هستش که میگه که در خیابونهای تهران منو صدا زدن، در خیابونهای ایران منو صدا زدن و منو میخوان و من آلترناتیوم. واقعیت اینه که یک نیروی زمینی معینی داره، مشخصا سازماندهی شده نیست آنقدر که آن دو نیروی دیگر هستن و به اضافه اینکه آموزش دیده نیست. این مجموعه البته خود رضا پهلوی میگه ما نه تنها نیروی داخل داریم که اسم منو صدا میکردن، بلکه ما نیروهای انتظامی رو هم پشتمون داریم. در واقع داره روی نیروهای ریزشی حساب میکنه و ادعا میکنه که با اونها در کنار نیروهایی که در خیابان داره و داشته میتونن اینها بیان و در بازپسگیری قدرت از جمهوری اسلامی و بعد از اون روز صفر بیان و در قدرت سهیم بشن. این اون سیاستی است که اینها منتظر بودن اجرا بشه و دقیقاً هم جوانمردی از قول پرزیدنت ترامپشون و هم لینسی گراهام مشخصا میگن که به این سیاست تن نخواهند داد. اما فقط این نیست، دقت بکنید ببینید نتانیاهو این دفعه چه گفت. دفعه قبل یادتونه همینجور فیلم درست میکردن، رضا پهلوی و یاسمین و نمیدونم نتانیاهو و زنش و اینا داشتن توی خیابونای تهران راه میرفتن، ایران خیلی همه چیش خوب شده بود و شکوفا شده بود با حضور شاهزاده‌شون و غیره. این دفعه از اینا خبری نیست. نه تنها از این تبلیغات برای رضا پهلوی خبری نیست، نه تنها اون خانم ژیلا نمیاد دیدنش رو، هیچ نشستی نداشتن، خود اینا هم میدونن که اونا تحویلشون نمیگیرن. در جایی که نماینده وزارت دفاع اسرائیل میاد میگه بیت رو ما زدیم اسرائیل و بعد میگه در عملیات‌های دیگه مشترک داریم با آمریکا حرکت میکنیم. خب رضا پهلوی دائم داره از ترامپ حرف میزنه و آمریکا. دفعه قبل اینجوری بود نه برای اینکه دفعه قبل اسرائیل اول حمله کرد، این دفعه هم اسرائیل داره کلی هزینه میکنه اونجا. از یه طرف دیگه چرا اینا فهمیدن که اسرائیل قرار نیست رضا پهلوی رو بیاره سر کار و ما هم خوبه بدونیم؟ نتانیاهو 2 تا مصاحبه داره، در اولیش که داره راجع به جنگ حرف میزنه به زبان هیبری هستش و ترجمه شده، میگه که مردم ایران، البته ایران اینترنشنال هم غلط ترجمه کرده، میگه که مردم ایران، فارسی زبانان، کردها، آذریها، بلوچها، عربها، اهوازیها و تمامی دیگر شهروندان این ملت بزرگ، این فرصت شماست تا ایرانی جدید و آزاد بنا کنید. سرنوشت خود را به دست بگیرید. درست 3 روز بعد از اینکه رضا پهلوی اطلاعیه داده گفته تجزیه طلبها همه با ارتش میان میزنیمشون و مردم قاطع جلوشون وایسن، اون میاد میگه نه اینا وجود دارن. نه اینکه نتانیاهو خیلی عاشق اتنیکای ایرانه، نه، اونا میدونن که دارن در واقع برای خودشون مهرهاشون رو میچینن و رضا پهلوی نهایتا یکی از این مهرهاست، نه مهره اصلی. از لحاظ نتانیاهو وقتی در دور دوم مصاحبهش میاد میگه مردم ایران، فارس ها و کرد ها و تاکید میکنه روی اینکه باید در این سرنوشت سیاسی دخیل باشن، یعنی مذاکراتی در جریان جای دیگه ای و یا حساب میکنن روی یه نیروی دیگه ای در زمین. اگر قرار باشه جمهوری اسلامی بیفته پس از روز صفر، اینا کیو قراره باش مذاکره کنن و قدرت رو بدن دستش؟ باز هم بدون عملیات مردم، بدون اینکه اصلا مهم باشه که مردم چی میخوان چی نمیخوان. اما خب بخوام جمع‌بندی بکنم این بخش بحثو، به نظر میاد که برای دولت اسرائیل و دولت ترامپ رسیدن به اهداف خود، اهداف نظامی و اهداف و منافعشون در ایران مطرح هستش در وهله اول و رضا پهلوی و سامانش نهایتا در یک ائتلاف وسیع‌تر، اگه تازه شرط‌های ورود به چنین ائتلافی رو بپذیرن، میتونن بخشی از این ائتلاف باشن. به این معنی کسانی مثل مسیح النژاد که دیر سوار قطار آقای پهلوی شدن بدانند که احتمال اینکه جایی گیر بیارن از مسیح علی نژاد گرفته تا بقیه‌ای که یکی فکر میکنن دیگه اصلا کسی حرفشون رو نمیزنه، دیگه نیستن، پس میشود زیر نور قرار گرفت. اگر کنار پهلوی ایستاد خطای بزرگی دارن مرتکب میشن. مسیح علی نژاد آخرین قدمش رو در رفتن به سوی سامانه ور میداره که در مصاحبه آخرش میگه که مردم ایران انتخاب کردن رهبر خودشونو، رضا پهلوی، و بعد میگه که دولت آمریکا خوبه که بپذیره و با اینها بشینه. یعنی میشه لابی سامانه پهلوی برای اینکه با دولت آمریکا بپذیره باهاش بشینه.
بشینه، انگار که مثلا منتظر بودن مسیح علی نژاد بگه اون تو واشنگتن نشسته، اون یکی هم تو واشنگتن، اگه قرار بود همدیگه رو ببینن بدون درخواست جناب عالی هم میکردن. چنین کسانی دیر سوار این قطار شدن دیگه، حتی سهمی از درون سامانه هم بهشون نمیرسه. اینکه سهم کل این قطار نسبت به آینده ایران سهم ناچیزی حد اکثر در حد خودشون خواهد بود، این موضوعی است که باید به امثال مسیح علی نژاد گوشزد کرد. امروز در شرایطی هستیم که خود مردمی که اعتماد کرده بودن دارن یکی یکی میبرن از این سامانه، به طور واقعی دارن میبینن که رضا پهلوی مسئلهش اساسا مسئله مردم ایران نیست، هر چقدر میخواد اشک بریزه جلو این دوربین ها. واقعی اونجایی است که 108 بچه دبستانی براش مهم نیست. واقعیش اینجاست که تنها به کسانی میتونه توجه بکنه که پذیرفتن رهبریشو بدون قید و شرط. ببینید با چه عشقی حرف میزنه، منو صدا کردن، منو خواستن، منو میخوان، به من اعتماد کردن. بخوام جمع‌بندی بکنم، در واقع در صورتی که ترامپ و نتانیاهو بخوان که جمهوری اسلامی بمونه و بتونن با خود جمهوری اسلامی با توجه به فشارهایی که داره بهش وارد میشه به یه توافق برسن در تو خواسته هاشون در مورد سیاست اتمی و سیاست موشکی جمهوری اسلامی، با یه سری خواسته ها و امتیازات دیگه‌ای که بگیرن ازش، این یک راه دیگه اون ائتلافیه که ازش حرف زدم. شواهد زیادی برای اینکه نشون بده که این ائتلاف به طور واقعی مد نظر ایناست در صورت اینکه بخوان برن سراغ رژیم چنج به قول خودشون. یکی از این شواهد همین است که یادتون باشه تو جنگ 12 روزه اسرائیل اساساً طرف پایگاه نظامی در کردستان نرفتن، به جز فکر می‌کنم 1 یا 2 هدف رو در کرمانشاه زده بودن، در جای دیگه اقدامات وسیع آنچنان که در جای دیگه کردن انجام ندادن. اما این بار بسیاری از پایگاه نظامی در کردستان از روز اول هدف اینها قرار گرفته، این حملات تشدید شده، یعنی در واقع پایگاه نظامی و مقرهای جمهوری اسلامی در اونجا، انبارهای اسلحه‌اش و غیره، همه در خدمت این که این نیروی پیشمرگه و سازمان‌های کرد دستشون باز بشه و بتونن قدرت عمل بیشتری داشته باشه. اینها رو باید بهش توجه کرد. مایه خوشحالی است اگر جریانات کرد بیشتر بتونن رول بازی بکنن در سرنوشت آینده ایران. به هر طریق این یک شانس بیشتری رو میده برای اینکه ما از یک تکثر در نظام آتی لااقل برخوردار باشیم. ولی چه باید کرد؟ در تمام این سالها هممون گفتیم که جنگ نمیخوایم و اینجا عملیات مردم زیر سوال میره، جنگ باعث خرابی و ویرانی و کشتار میشه. از هیچ جنگ و خرابی توسط موشک و بمب جوانه های زیبای دموکراسی زده نشده. همه اینا رو گفتیم ولی امروز دقیقاً وسط این ماجراییم. یعنی دائم داره توی اون کشور بمب در جاهای مختلف، شما نگاه بکنین وسعت این حمله و گستردگیش در سطح ایران قابل قیاس با جنگ 12 روزه نیست و این نشون میده که به هر شکل ما وظیفه داریم در قبال این همه خرابی، این همه فشاری که داره به مردم میاد. به هر شکل مردمی که تو جنگن تو صف بنزین باید وایسن تا مادامی که بنزین هست، تو صف نونوایی باید بیسن تا مادامی که آرد هست و دارو، بیمارستان و غیره. و تازه فعلا جنگ محدود است به یک سری مقرها و پایگاه های نظامی و امنیتی جمهوری اسلامی. کی این جنگ گسترده خواهد شد؟ چون جمهوری اسلامی یه وره این جنگه، میتونه این جنگ رو بکشونه به داخل و اتفاقاً آسیبی رو که میخواد بزنه. وقتی میگیم جمهوری اسلامی هنوز زنده است، از چی حرف میزنیم؟ جمهوری اسلامی هنوز زنده است چون هم ماشین سرکوب داخلش داره کار میکنه و هم ماشین جنگیش در بیرون از مرزها. میبینیم که چگونه داره منطقه رو به آتیش میکشه و این ابزار جمهوری اسلامی است برای فشار آوردن به طرفین جنگ تا این جنگ رو پایان بده. و البته در عین حال میبینیم که چقدر مقاومت جهانی علیه خودش رو افزایش داده. تمام کشورها اعلام کردن که با این سیاست مخالفن و از جمهوری اسلامی خواستن این روش رو پایان بده.
نکته‌ای که مهمه دلم میخواد بارها من تاکید کردم، تلاش میکنم از هر تریبونی استفاده کنم و اینو بگم که یکی از بزرگترین گروگانهای انسانی که جمهوری اسلامی در بند نگه داشته و فعالین، مبارزین و کسانی هستن که تمام این سالها تلاش کردن، مبارزه کردن علیه جمهوری اسلامی و امروز در زندان ها هستن، جان اینها در خطره. تمام کسانی که در اعتراضات دیماه دستگیر شدن قبل از اون و حتی برخن 2 دقیقه قبل از اون و همچنان در زندان هستن، اینها ممکنه در اون روزی که جمهوری اسلامی روز آخر خودش تصور بکنه به کمر به قتل عام اونها ببنده، اتفاقی که در سال 67 در شرایط مشابه پایان جنگ افتاد. و به این معنی دارم میخواد توجه همه رو جلب بکنم به وضعیت زندانیان سیاسی. اما از این خطری است که از سوی جمهوری اسلامی این زندانیان رو تهدید میکنه. خطر دیگه اما اینه که در حمله های هوایی که داره به مراکز امنیتی رژیم میشه، برخی از این مراکز امنیتی بازداشتگاه یا زندانهای مخفی هستن که زندانیان در اونجا هستن. زندان یعنی چی؟ یعنی اینکه زندانیان سیاسی که تصمیم نگرفتن اون لحظه اونجا باشن در اونجا هستن، در بند این رژیمن، خودشون قربانیان، قرار این جنگ به آزادی اینها بیانجامه، اما میبینیم مرگ اونها رو در این بازداشتگاه ها داره به ارمغان میاره براشون. و برای همین بسیار مهمه هم علیه این سیاست حمله به هر جایی با هر توجیهی بایستیم و بخوایم که به خصوص در این مورد نهادهای بین‌المللی مقابله بکنن و اعتراض بکنن و از سوی دیگه آزادی زندانیان سیاسی در شرایط جنگی رو به ویژه درخواست بکنیم و بخوایم از نهادهای بین‌المللی و از دولت‌های غربی و ویژه دولت‌های اروپایی که امروز در جنگ دخیل نیستن از جمهوری اسلامی بخوان که زندانیان سیاسی رو آزاد بکنه و این یکی از مسائل بسیار مهم هست در این مقطع. موضوع این نیستش که امروز به چه توافقی برسن این کشورها با جمهوری اسلامی یا نرسن. مهم اینه که این خطر بالا سر زندانیان سیاسی هست و ما باید از هر ابزاری برای رها کردن اونها و آزادیشون تلاش بکنیم. برای همین موضوع جنگ، موضوع این که عملیات مردم ایران در از بین بردن خامنه‌ای گرفته تا محاکمه سران رژیم تا انتخاب آلترناتیو برای آینده ایران، به نظر میاد که زیر گرفته شده. دردآور بله هست، اما آیا میشه امروز در مقابلش ایستاد؟ نه. به نظر من شخصا معتقدم که ما میبایست، به قول آلمانیا میگن وی ماخن داس بسته دراوس، میگن که ما بهترین رو باید از این وضعیتی که درش هستیم بتونیم استخراج بکنیم. ما باید بیشترین و بهترین میوه رو از این درختی که آن درختی نیست که ما کاشتیم یا میخواستیم بکاریم بتونیم بگیریم. و برای همین خیلی مهم هستش که دخالتگر بمونیم و حواسمون باشه، هوشیار باشیم، بدونیم و هر بار به خودمون بارها و بارها بگیم نه نتانیاهو نه ترامپ برای مردم ایران وارد این جنگ نشدن. اونها حتی پول بنزین شما رو برای رسیدن از نقطه آ با ب حاضر نیستن بدن، اما این همه هزینه میکنن. بمب و موشکی که میلیاردها در طی همین 24 ساعت 30 ساعت گذشته هزینه شده و برای اینا یه چیزی باید پس بگیرن دیگه. خیلی همه خرج میکنیم داریم شما رو نجات میدیم از دست خامنه‌ای و اینا، یه جوری باید پس بدین دیگه. حواسمون به اون مرحله باشه، اونجایی که اونا میخوان این کار نیکشونو جوابشو بگیرن. در واقع تو دلشون میگن ما نیکی کردیم و در دجله انداختیم، حالا شما باید پس بدینین در بیابان. اینا خیلی مسائل مهمیه که اتفاق افتاده. از داخل کشور داریم حرف میزنیم، از کردستان داریم حرف میزنیم، از مردم و تشکل‌هایی داریم حرف میزنیم که تمام این سالها مبارزه کردن، خیلی هاشون در داخل کشور و دارای سازماندهی هستن و امروز قراره که تمام اینها مشترکاً زیر نظر 2 نیرویی که حمله نظامی رو سازمان دادن به آلترناتیو آینده ایران باشن. باعث تأسف هست که مردم خودشون نقشی در این قضیه و انتخاب این نیروها بازی نمیکنن. بله هست. آیا ما رو یک گام به جلو میبره؟
قطعا بسته به اینکه این جنگ چقدر فرسایشی بشه و طول بکشه، چقدر زیرساخت‌ها و نیروهای انسانی این جامعه رو از بین ببره. به خصوص وقتی میگم نیروی انسانی منظورم تلفاتی است در جامعه که باعث یک ترامای جمعی و باعث عقب افتادن جامعه و فلج کردن جامعه به لحاظ نیرو و امکانات بشه، از نبودن غذا و بهداشت و غیره بگیرید تا خرابی خیابان‌ها و شهرها. همه اینها مسائلی است که به شدت تعیین کننده است در اینکه آیا بتونه اون دولت احتمالی که بعد از این خرابی‌ها و از روز اون لحظه صفر به اصطلاح میاد و قدرت رو میگیره چقدر بتونه کارآمد باشه. و گفتم از اونجا کار ما باز هم شروع میشه در مقابل دولت تازه به قدرت رسیده که بتونیم همچنان نقش خودمون رو بازی بکنیم و مطالبه‌گر باقی بمونیم، مقابله بکنیم با کجروی‌ها، نظارت بکنیم، خواهان مداخله‌گری سیاسی بشیم، خواهان مشارکت سیاسی حداکثری مردم بشیم و خواهان ایجاد مکانیزم‌هایی برای عزل و نصب مقامات دولتی بشیم یا هر جای دیگه. مسئله دادخواهی هست که میبایست روش پافشاری بکنیم. این به ویژه برای این مهمه که نتونن عناصری از سیستم جنایتکار کنونی رو تحت عنوان ضرورت و عفو و بخشش و موقت در اون چارچوب جای بدن و کم کم عادت بکنیم که اینا میتونن باز هم بر سرنوشت ما حاکم بشن. و این نکات بسیار مهمیه که فکر می‌کنم هم خانواده‌ها، هم فعالین در داخل و هم همه کسایی که این روزها دارن مسائل سیاسی رو دنبال میکنن و سهم میخوان داشته باشن در این تحولات بهش فکر بکنن و براش جواب پیدا بکنن. و اینا نکاتیه که به نظر من از همین امروز باید هشدارش رو به همه کسایی که قراره تو یک همچین روندی بیان و در قدرت سهیم بشن از حالا بدیم. مرسی از اینکه تا این لحظه با من بودین. میدونم که همتون با دقت دارین اخبار رو دنبال میکنین و نگران هستین، ولی من میخوام که حتما در لابلای صحبت هر کدوم از این آدم ها دنبال اون هدف واقعیشون بگردین و بتونین تشخیص بدین که به کدوم ور دارن میرن و اگر کاری از دستتون برمیاد و یا کاری باید بکنین، اگر متشکل هستید به خصوص سعی بکنیم که به این روندها تأثیر بذاریم و برای مقابله با اونها اقدامات پیشگیرانه بکنیم. اگر اولین بار هستش که اومدین ولتاژ رو میبینین، اون دکمه سابسکرایب رو بزنید و کانال رو سابسکرایب بشید. در عین حال اگه دوست دارید کمک بکنید برای پخش ماهواره‌ای ولتاژ، دوستان بسیاری میپرسن که چجوری میتونیم به ولتاژ کمک بکنیم. من در کپشن همین پایین شیوه ارسال کمک مالی برای پخش ماهواره‌ای برنامه ولتاژ رو نوشتم و میتونید هم از طریق پیپال هم از طریق زدن دکمه جوین در زیر همین ویدیو مبالغی که مایل هستید برای این امر بپردازید. پیش از همتون ممنونم. کامنت و لایک یادتون نره تا یوتیوب این برنامه رو به عده بیشتری معرفی بکنه و بیشتر شنیده باشه. مهمتر از همه ولتاژ رو مثل همیشه دوست داشته باشید.